بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. به دست دیگری برنامه پاورپوینت خوش آمدید. درس کار میکنیم گروه میدیا و گروه میدیا در بخش انزرت و حاوی سه گزینه است: ویدیو، آدیو و اسکرین ریکاردینگ. در نخست میخوایم که ویدیوی که در خود کمپیوترم است بیارم. پس در ویدیو آپشنز میرم و دیس دیوایس سلکت میکنم و هر جایی که ویدیو من هست در جی درایو یا ای درایو سرچش میکنم و سلکتش کرده و میتونم روی پاورپوینت بیارم و با خاطر پرزنتیشن موفق از اینها استفاده کنم. در صورتی که بخوایم از روی اینترنت بیارم و خصوصا از بخش استاک ویدیوز، پس بینم در ویدیو و استاک ویدیوز کلیک ماوس میکنم. بفرض اینجا کنسل میکنم چون نیاز نیست، اما در بخش میدیا میتونیم از آنلاین ویدیوز هم استفاده کنیم و دیگه ببینید که ویدیو سلش شیر ویومو و استریم سرچ میشم و اسم ویدیو که دوست دارین بنویسین انزرت سپس فشار بدین. اما با فیلم من کنسل میکنم و چیزی که از کامپیوتر خود ما شماست اکتفا خواهد کردیم. با خاطر از اینکه من برم صوتی یا نوار صوتی رو برم، پس در میدیا آپشن آدیو دارم، پس آدیو آن مای پی سی رو سلکت کرده میدارم و فرمت های مختلف آدیو شما قسمی که میبینید اینجا لیست هست. اما فعلا ما یک از آدیو که MP3 هست سلکتش کردیم و انزرت فشار میدم. با تفاوت با ویدیو میبینید که در آدیو فقط آیکون آدیو یا صوت باتن و پلی کردن میدارن. و اگر خواهان از این هستین که از خود سکرین کامپیوتر خود ریکاردینگ شروع کنین، قسمی که من خودم از کامپیوتر استفاده میکنم، اما میشه که شما در پاورپوینت بین، در بخش میدیا بین و از یک محل خاصی از پاورپوینت شما ریکارد کنین. پس محل خاص سلکت کردین، ریکارد فشار بدین و حال بتن شارتکت میگه که این شارتکت در هنگام ختم ویدیو استفاده کنین. حال هر کدام مرحله رو شما پیش بردین و خاص نال ختم کنین، شارتکتش ویندو شیفت کیو بود، دوباره فشار بدین و حال در سیستم شما همون صفحه میاد. خب حال میپردازیم روی تنظیماتش که چی تنظیمات هر یکی با خود داره. تنظیمات بخش آدیو و ویدیو و اسکرین ریکاردینگ تقریبا همشبیه است، هم با خود بخش فرمت داره و هم بخش پلی بک داره. اول شروع میکنیم از بخش ویدیو. خب قسمی که میبینید این ویدیو رو ما چون اسکرین ریکاردینگ کردیم و چی ویدیو ما بیارم یک گپ است. شما گزینه پلیر در قسمت پایین دارین که این کنترلرش هست و شما میدین یکم فوروارد برین و کم بکورد برین و میزان صدا در آخر میشه تنظیمش کنین، کم زیاد کردن میتونین. دکمه پلی هم اینجا دارین و عین کار و کرکشن میتونین اصلاح کنین، کلر، رنگ و پوستر فریمز میشه که شما در نخست یک فریم بگذارین. فرض مثال اول میره سیاه‌سفید میسازم گری اسکیل و در نخست میخوام یک عکس موجود باشه، پوستر فریمز میرم و ایمیج انتخاب میکنم، فرام فایل و از بخش دانلود خود یک عکس اینجا سلکت میکنم. فرض مثال ما اینجا عکس اکسل سلکت کردیم. خب این عکس اکسل است، وقتی که پلی کردم ویدیو ما بعدش پلی میشه. اگر میخوان که زمان در بر بگیره که مستقیما این عکس اکسل با ویدیو تبدیل شه، پس در پلی بک برین و شما فید این قیمت بدین و در فید اوت همچنان میتونین قیمت بدین و اینا اگر شما پلی کنین این عکس آهسته آهسته به ویدیو و در نهایت همچنان وقتی خلاص کردین پس به خود عکس تبدیل میشه. در بخش دیگری پوستر فریمز آپشن کرنت فریم هم داریم. ممکن است که شما یک فریم مخصوص باشین در بخش پلی و بخواین همین بخش در آغاز قرار بدین، پس برین اینجا و کرنت فریم سلکت کرده میتونین و اگه شما دی سلکت کردین یا پلی نکردین این فریم یا این شاکات قرار میگیره و اگه خواستین به نمای قبلی باشه ریست استفاده کرده میدن. هنگام تغییر دادن ویدیو ممکن است که سایز رو کوچک کنین و افکت خاصی باش بدین، مثل که شما شیپا را قبلا پرکتیس کردین و حالا اگه بخواین پس سیستم قبلی باشه پس همیشه ریست دارین و با خاطر اندازش ریست دیزاین ان سایز هم دارین. در بخش پلی بک گزینه های مثل پلی قبلا کار کردین و حال میشه یک موقعیت خاصی شما قرار بدین و این قسمت رو نشانی کنین، پس بوک مارک براتون نشانی میکنه. اگر من کلیک ماوس کردم ممکن است که اتفاقا در یک محل برسم، اما همین که بوک مارک کردم یعنی دائما از استفاده خواهد کردیم و در آینده وقتی که ما انیمیشن خاص ساختیم در این نقاط رسیدگی کردن میتونیم و بعض نقاط اگر بی هدف بود خواستین پاکش کنین سلکتش کنین و ریموو بوک مارک داریم. ما در قسمت پاورپوینت امکانات قیچی کردن ویدیو را هم داریم. این تریم ویدیو براتون کمک میکنه که شروع و ختم یک ویدیو رو تنظیم کنیم. فرض مثال ما باز هم میریم روی انزرت و روی بخش میدیا و ویدیو و دیس دیوایس یک ویدیو رو انتخاب میکنم و شما میبینید که زمان این ویدیو خیلی طولانی است تا 23 ثانیه است، اما میخوایم که فرض 10 ثانیه اولش بگیریم. پس در اون صورت در پلی بک میایم، تریم ویدیو کلیک ماوس و میشه که شروع و ختم میشه تنظیم کنم. اما قسمی که میخواین بعد اینجا ختم میشه تنظیم میکنم
و حال شروعش 0 است و ختمش در 11 ثانیه و 446 میلی سکند است و شما میتونید اینجا هم پلی کنیم که کار ببینید اینجا و ما اینجا اوکی را فشار میتونم تا قیچی اجرا شد. آپشن والیوم شما اینجا هم داشتیم که میتونستین که های بگیرین، میدیم و لو، و اینجا هم شما میتونین های، میدیم و لو یا حتی میوتش کنین که بیخی خاموشه. نحوه پلی هر ویدیو اینجا تنظیم میشه با کمک استارت. بفرین این سیکونس است، یعنی اگر ما چند تا ویدیو دارم بالترتیب هر یکی پلی شد و ممکن است که ما بگیریم وین کلیک آن، یعنی هر ویدیو با در سلایشو کلیک شد و اگر ما اینجا اتوماتیکلی رو بگیریم یعنی همین که سلایشو رو شما شروع کردین اتومات ویدیوها در پلی میاد. مثل که ما حال F5 فشار میتم دیگه هم اتوماتیک گرفتیم، حال پلی را F5 ما فشار میتم، من وقتی که F5 فشار میتم اتومات در پلی اینجا میاد. خب دیگه مسئله اینجا پلی این فول اسکرین است. شما ویدیو رو میبینین که کوچک است و اینا اگه بخواید اسکرین کامل ببینین آپشن فال بسازین و اگر پلی نکنین پس هاید یا پنهان هم کردن میتونن و لوپ به شکل تکراری خواهد بود. همین که شما پلی میکنین تا آخر که میرسه دوباره شروع میشه، پس لوپ هم فال میکنم و F5 ما فشار میدم. شما میبینید که در حالت پلی هست تا آخر ویدیو میرسه و پس از دیگه ویدیو باتن میام و ویدیو اولیش ما هاید میشه و این یکی در فول اسکرین باتن آمده و این هم با خود لوپینگ داره. خیلی خوب، اینجا من اسکیپ فشار میدم و میم سوی بخش ریوان آفتر پلینگ. گاهی ما شما یک ویدیو رو پلی کردیم مثلا در آخر که برسیم میخوایم که پس صفحه ما در نخست همون صفحه اول ما بیایم، پس ریوان کلیک کردن میتونیم که پس در نخست بیایم کرسر ریوان بگیریم. آپشن انزرت کپشن اینجا داریم که متن داخل خود ویدیو هم آوردن میتونیم. با خاطر انزرت کپشن شما انزرت کپشن کلیک ماوس کنین و فایل VTT را پیدا کنین و سلکتش کنین. به اینکه اول ما فرمت فایل VTT را بهتون معلومات بدم که چگونه یک فایل هست و سپس ما میریم کار میکنیم. فایل VTT هر فرمتی که دوست داریم جورش کنیم که در اینجا منت و سکندش هست، اما در بالای از این حتما شما خلاصه وب VTT را به شکل کپیتال بنویسیم. کپس لاک آن میکنم، وب VTT نشون میکنم، شروع ثانیه و ختم ثانیه در 01 الی 4 میره 0 میزنم که از شروع این مورد بیاد و بعد از او در 5 ثانیه الی 9 ثانیه مورد دیگر. پس من این فایل سیو میکنم و حال کلوز و میخوام دیگه بیاد، پس سلکتش کردیم اینجا فشار میدم و در بخشی از تایم در پایلش علامت کپشن است، کپشن فال میسازم و حال اگر بیایم از 0 شما میبینید که متن دیگه میاد و شما میتونید که یک زیرنویس خیلی عالی در ویدیو خود داشته باشین. پس کپشن بدن بخور خواهد بود و اگر خواستین این کپشن دیگه ریموو شود پس ریموو آل کپشن را سلکت کرده میتونید و شما چندین کپشن مثل کپشن فارسی و انگلیسی را هم افزود کرده میتونید. خب بیاین که در تنظیمات ساوند هم بریم که این بخش دیگه تکمیل کنیم بخیر. در آدیو فرمت بازم بخش کرکشن، کلر، آرتستیک افکت است که فقط آیکن صوتی را اینجا تنظیم میکنیم و در پلی بک هم تقریبا گزینه های است که قبلا ما کار کردیم مثل اد بوکمارک، تریم آدیو و متبقی. اما چیزی که در بخش آدیو جدید است بخش پلی اکراس سلاید است. آدیو حاصله 10 سلاید پلی شود، مثل که ما اینجا 2-3 سلاید داریم و این آدیو در هر 3 سلاید پلی شود. پس در اون صورت شما در پلی بک پلی اکراس سلاید بگیریم. دیگه ما گزینه نو استایل داریم که استایل خاصی نداره، اما اگه خواستین همیشه در بگراند پلی شود پلی این در بگراند بگیرین که هم این علامت دیگه هاید باشه در هنگام سلایشو و هم در بین سلاید ها پلی شود. خب این بود چند گزینه در بخش انزرت و میدیا و قبل از اینکه ویدیو رو تکمیل کنیم یک تکنیک یا طریقه را هم براتون یاد میدم که داخل یک متن چطور یک ویدیو رو بیاریم. آیا ممکن هست این کار؟ با خاطر این کار من باز هم روی انزرت هستم و فقط روی ویدیو و this device سلکت میکنم و هر ویدیو که حاصل شماست و یکش انتخاب میکنم. فرض مثال میخوام اینجا متن بنویسم، پس میرم روی انزرت تکست و اینجا من نشون میکنم بهار. فرض مثال متن چون میخوام مقبول تر باشه پس نسبتا بولد و سایز باش میتونم و حال بخاطر ازی که بتونم ویدیو رو در داخل ازی بیارم هر دوش سلکت میکنم و در بخشی از آپشنال میتونم هر یکی که دوست دارم سلکت کنم. اما چون ما کلمه بهار اول سلکت کرده بودم به خاطر اینجا اجرا نمیشه، به می دلیل ویدیو اول سلکت میکنم سپس کلمه رو و حال میشه که من انترسکت سلکت کنم و حال وقتی که پلی میکنم شما بین کلمات میبینید که ویدیو در عقب پلی میشه.
خب این بود طریق کار با بخش انزرت و میدیا. امیدوار هستم فهمیده باشین.